پایان پرونده امروز قراره به شدت شوکه و عصبانیتون کنه. امروز قراره روایت دختری رو بشنوید که وقتی از گذشته تلخ خودش مطلع میشه جون خودش رو به خطر میندازه و دچار عاقبت وحشتناکی میشه. سر شیما شکسته بود، عکسش هم دارم. بدنش که در آورد اصلا پاشیده بود، یعنی تبدیل به استخوان شد. بعدا در پزشکی قانونی بس سر جدا بغل کردم. به کانال Criminal Shadows خوش اومدید و اگر مخاطب پرونده های جنایی هستید از همین پایین ویدیو رو اول لایک کنید و تا آخرش کنارم باشید. خانومی به اسم خوش‌اندام ساکن مشهد بود و 2 بار ازدواج کرده بود و از ازدواج اولش 5 تا بچه داشت، اما از ازدواج دومش 1 دختر به اسم مریم و بعدها صاحب 1 پسر میشه. زمانی که مریم به دنیا میاد این خانم درگیر اعتیاد بوده و به خاطر اعتیادش و موادی که ازش کشف میشه دستگیر میشه و اون رو به دادگاه میبرن. زمانی که میخواستن حکم براش صادر کنن از دادگاه تقاضا میکنه که قبل از اینکه حکمش صادر بشه دخترش رو به یکی از اقوام یا خانواده‌اش تحویل بده. با برادرش تماس میگیره و ازش میخواد که بیاد و دخترش رو تحویل بگیره، اما توی اون 20 روزی که این خانم توی زندان بوده به خاطر حکمی که براش بریده بودن برادرش این دختر بچه رو به یک خانواده تهرانی تحویل میده. از اونجایی که نگهداری یک بچه 10 روزه برای این مرد سخت بوده با پدر خانوم خودش تماس میگیره و جریان رو تعریف میکنه. پدر خانوم این مرد یاد برادر خودش و زن برادر خودش میفته که بچه دار نمی شدن و بهترین کیس بودن برای اینکه این بچه رو به سرپرستی بگیرن. پدر زن برادر خانوم خوش‌اندام با برادر خودش تماس میگیره و بهش موضوع رو میگه و میگه یه بچه هست، اگر دوست دارین میایین بچه رو ببینین، اگر پسندیدین میتونین شناسنامه رو به اسم خودتون بگیرین و بچه رو به سرپرستی قبول کنین. مادر بچه به برادرش میگه رضایت من برای تو مهم نبود، نباید موضوع به این مهمی رو به من میگفتی، بعد چنین کاری میکردی. برادرش هم بهش جواب میده خب مشکلی نداره، اگر راضی نیستی با اون خانواده تهرانی تماس میگیرم بیان ببینشون، اگر ناراضی بودی بچه رو پس میگیریم. چند روز بعد اون خانواده تهرانی به مشهد میان تا خانواده ها با هم آشناشن و اگر مادر بچه رضایت نداره بچه رو پس بدن. اما مادر بچه متوجه میشه این خانواده به خوبی از دخترش توی این 20 روز نگهداری کردن و بهشون میگه از دل و جون بچم رو به شما میسپرم و حلالتون باشه، بچم رو ببرید. احمد و شهلا صباگردی زوجی بودند که هیچ فرزندی نداشتن اما بارها برای بچه دار شدن اقدام کرده بودند. 3 بارداری ناموفق داشتن و این اواخر از طرف دکتر بارداری براشون منع شده بود. شهلا 3 بار باردار شده بود اما جنینهاش به خاطر فشار خون بالای مادر توی دوران بارداری توی 6 ماهگی 9 ماهگی خفه می شدن و از دست می رفتن. بعد از تایید مادر سرپرستی این بچه واگذار میشه به این زوج و این زوج اسم بچه رو از مریم به شیما تغییر میدن و اون رو با خودشون به تهران میارن. باشو بیا جیگر طلا خانم طلا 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 قربونت برم سیاه سخت خودم جیگرت برم با دنیا عوضت نمیکنم خسته با یک روانشناس مشورت میکنن، بهشون توصیه میکنه به هیچ عنوان قضیه سرپرستی بچه رو به خود بچه انتقال ندید تا زمانی که یا ازدواج کنه یا 25 سالگی رو رد کنه، چون ضربه روحی بدی بهش وارد میشه. شیما متولد 76 بود، زندگی خوبی با پدر و مادر ناتنیش داشت، دختر شاد و باهوشی بود. خیلی به بچه ها علاقه داشت، ارتباط خوبی باشون برقرار میکرد و از طرفی همه حیوانات رو دوست داشت. یعنی اگه تو آکواریوم ما یک ماهی میمرد اینقدر میشه گریه میکرد تا این ماهی رو میبرد تو باغچه دفن میکرد. یه مقدار ناراحت بود، اینی که خب تا ما باش صحبت میکردیم که به هر حال بخشی از روزگار رفتن. عزیزم فرقی نمیکنه اون جادار چی میتونه باشه. الان شیما بزرگ شده، 15 سالشه و رابطه خوبی با فامیل داره. یک شب از طرف یکی از اقوام برای مهمونی دعوت میشن. اون شب شیما تلاش میکنه تا پدر مادرش رو راضی کنه تا بتونه خونه اون فرد از فامیل شب رو بگذرونه. بعد از اینکه صاحبخونه متوجه این اصرار شیما برای موندنش توی خونهشون میشه، اون هم تلاش میکنه
تا پدر و مادر شیما رو راضی کنه تا شیما بتونه شب رو کنار اونها بگذرونه. اما فردای اون شب شیما تغییر بزرگی میکنه و وقتی میرسه خونه به مادرش میگه مامان میشه دیگه مامان صدات نکنم و شهلا صدات بزنم؟ همون روز این زوج متوجه میشن به واسطه اون فامیلی که دخترشون دیشب شب رو خونه اونها گذرونده این حقیقت بهش گفته شده که شهلا و احمد مادر پدر واقعیت نیستن و تو به سرپرستی گرفته شدی. شیما دیگه با پدر و مادرش صحبت نمی‌کرد و کار این زوج شده بود شب تا صبح گریه‌های پنهانی دور از چشم شیما. پدر و مادر شیما به مشاور دوباره مراجعه میکنن و این بار بهشون میگه هیچ اشاره‌ای به شیما نکنید که اون رو به سرپرستی گرفتید، چون الان توی یک سن بحرانیه و ممکنه نتونه با این قضیه کنار بیاد. حداقل اجازه ندید از زبون خودتون بشنوه و این پرده کنار بره. شیما حال روحی خوبی نداشت. نمیتونست باور کنه که زن و شوهری که تا امروز مامان و بابا صدا میزد اصلا مادر پدر واقعیش نیستن. 2 مرداد سال 98 برای اولین بار شیما کاملا بی هدف خونه رو ترک میکنه. تا صبح کنار کیوسک نگهبانی پارک سرخ حصار نشسته بوده و تماسهای خانواده‌اش رو جواب نمیداده. اما این خانواده بالاخره صبح دخترشون رو پیدا میکنن و بعد از اینکه به خونه برمیگردن پدر شیما سعی میکنه تمام تایم‌های خالی روز دخترش رو با برنامه‌های تفریحی یا آموزشی پر کنه که یه وقت خدایی نکرده دوباره فکر فرار کردن از خونه به سر شیما نزنه. از طرفی پدر شیما نگران دختر نوجوانش بود و مدام باهاش در مورد خطرات جامعه یا مردهایی که ممکنه ازش توی جامعه سوء استفاده کنن باهاش صحبت میکرد و مطلعش میکرد. با وجود این همه نگرانی که پدر شیما داشته، شیما برای بار دوم خونه رو ترک میکنه، اما این بار بین 2 نیمه کلاس زبانش از آموزشگاه میاد بیرون. وقتی پدر شیما متوجه میشه دخترش توی آموزشگاه حضور نداره، چندین بار باهاش تماس میگیره، اما به هیچ عنوان جواب تماس‌های خانواده رو نمیداده. شیما با یکی از دوستاش تماس میگیره تا بتونه شب رو خونه این دوستش بگذرونه و جالبه که اون شب دوست شیما و خانوادهش به یک مهمونی دعوت بودن و از اونجایی که خانواده این دوست شیما فکر میکردن خانواده شیما در جریان هستن که شیما الان میخواد بیاد پیش اینا و شب رو کنار اینها بگذرونه، شیما رو هم با خودشون به اون مهمونی میبرن. مهمونی توی برج زیگورات خیابون فرشته بود. فضای مهمونی پر بود از دود و شیما بعد از اینکه اون شب برمیگرده خونه خودشون به پدرش میگه من با دوستم رفتم مهمونی و اصلا از مهمونی استفاده نکردم، با کسی معاشرت نکردم، چون فضای اون مهمونی پر از دود بود، من پشت در نشسته بودم. 26 مرداد سال 98 شیما برای بار 3 خونه رو ساعت 1 شب ترک میکنه و وقتی شهلا مادر شیما متوجه این موضوع میشه به احمد اطلاع میده و جستجو کردن کل شهر به واسطه این زوج از همون لحظه شروع میشه. با وجود اینکه پارک های کل اون منطقه رو جستجو کرده بودن هیچ فایده‌ای نداشت و نتونستن پیداش کنن. برای همین تصمیم گرفتن به پلیس اطلاع بدن و براش پرونده مفقودی تشکیل بدن. 27 روز زمان برد تا این خانواده بتونن یک سرنخ کوچیک از دخترشون پیدا کنن و توی این حد فاصل کل بیمارستان‌ها، خوابگاه‌ها و حتی به پزشکی قانونی هم سر زده بودن. یک شب شیما نزدیک ساعت 4 صبح با خونه تماس میگیره به واسطه یک شماره تلفن ناشناس و با مادرش صحبت میکنه و بهش میگه مامان نگران نباش، حالم خوبه، به زودی برمیگردم خونه، جام امنه. پدر شیما سریع به پلیس اطلاع میده که یک تماس از شیما داشتن که با یک شماره ناشناس با خونه تماس گرفته. از پلیس میخواد که این شماره رو ردیابی کنن یا نقطه زنی کنن تا این خانواده بتونن سریعتر دخترشون رو پیدا کنن. اما پلیس بهشون میگه امکانش نیست و 15 روز زمان میبره تا این نامه صادر شه و به مخابرات ارسال شه و بتونیم پرینت کامل تماس‌های ورودی و خروجی شیما رو دریافت کنیم. 15 روز بعد پلیس رد موبایلی که شیما باهاش با خونه تماس گرفته بود رو میزنه و به پدر شیما هم اطلاع میده که این موبایل متعلق به فردی ساکن روستای کاکا عباس در استان کردستان بیجاره. پدر شیما شبونه راه میفته به سمت کردستان تا بتونه یک ردی از اون فردی که موبایل بهش تعلق داره یا دخترش پیدا کنه.
و خوشبختانه این فرد رو پیدا میکنه و متوجه میشه این فرد شاگرد یک مغازه اسباب بازی فروشی توی پایانه بیهقی تهرانه. به تهران برمیگرده و صاحب مغازه فیلم دوربین‌های مغازه رو به این پدر نشون میده. فقط بهش گفت هر جا هستی شیما جان عزیزم، بابا داره گریه میکنه تو خیابونا داره دنبال، هر جا هستی باش، همونجاش میام. گفته بابا میام. یه خوردم شاید ترس داشته بود. هدفش بعدها متوجه شدیم مشهد رفتن بوده، پولش به اندازه کافی نبوده، 30,000 تومان بوده همراهش. می‌خواسته تا مشهد بره. بعدها مشخص بود بره چیکار کنه مشهد؟ بره مشهد دنبال پدر مادر واقعیش بگرده. ولی میدونست آدرس چیزی از اونها داشته مگه؟ خب با تو عالم بچگی دیگه تصور می‌کرده بره مشهد سوال کنه. پدر شیما بلافاصله شروع میکنه به گشتن کل پایانه بیهقی. عکس و مشخصات شیما رو چاپ کرده بود و در اختیار همه میذاشت و از همه پرسجو میکرد، حتی رسانه‌های خارجی. یک شب توی پایانه بیهقی وقتی دنبال ردی از دخترش بود، چشمش به یک رستوران شبانه روزی میخوره و وارد رستوران میشه. عکس شیما رو نشون دادم. براش توضیح دادم کاملا که شیما دقیقاً تو پایانه بیهقی بوده. نگاه کرد، گفت نه من ندیدم. یه آقای سمت چپ من بود، اونم داشت صحبتای منو گوش میکرد. گفت میشه آقا ببینم؟ گفتم بله. تا نشون دادم ایشون بال زد، پرید بالا پایین، گفت به خدا دیدم، به خدا دیدم خودش بود. اون فرد ادامه میده و میگه دخترت رو کنار کسی دیدم که میشناسمش و آخرین بار اون دخترت رو سوار کرد. اسمش حاج محمود ابوالحسن زاده، معروف به بهلوله، 61 سالشه، خلافکار، شبها معمولاً اینجاست، توزیع کننده مواد مخدر و شیشه است. اون شب ما از بالا داشتیم نگاه میکردیم، دختر 40 دقیقه اون پایین تنها نشسته بود و بعد بهلول اومد و کنارش نشست. با هم صحبت کردن. حدوداً 40 دقیقه تا 1 ساعت زمان گذشت و بعد بهلول بلند شد و رفت 2 تا چای خرید و دوباره اومد کنار دخترت نشست. از اونجایی که هممون روی بهلول شناخت داشتیم، برامون عجیب بود که چرا کنار یک دختر بچه نشسته. و بعد دیدیم دخترت رو به سمت ماشین خودش داره میبره، یک پژو پارس سفید رنگ. 2 نفری که شاهد این داستان بودن طاقت نمیارن، میرن پایین سراغ بهلول و بهش میگن چی کار داری میکنی؟ این بچه است، دست از سر این یکی بردار. تا میان به پلیس اطلاع بدن و با پلیس تماس بگیرن، بهلول شیما رو سوار میکنه و میبره. بهلول میگه من راننده اینترنتی هستم و این بچه ماشین تقاضا کرده منم الان آوردم دارم میبرم. خبر نداشت که اینا دارن بالا نگاه میکننش. شما اگه راننده بودی خیلی راحت میرفتی سراغ مسافرای دیگه. شما هدف داشتی. 40 تا 50 دقیقه میشه یک راننده بیاد کنار یه مسافر بشینه. شما در این حال ترسیده بوده، سوار هر ماشینی هم نمیشده. حتی رفته بوده که تاکسی بگیره، مثل که حدود 50,000 تومان دربست می‌خواستن برای منطقه محل نارمک منزلمون. بعد اومده نشسته صبح بشه مثلا حالا با اتوبوس بره، نمیدونم، به خیال خودش. پدر شیما دست از پا درازتر برمیگرده پیش مسئول پرونده و بهش میگه من رد دخترم رو توی پایانه بیهقی پیدا کردم و یک شماره تماس از فردی دارم که دخترم برای آخرین بار سوار ماشین اون شده. شماره بهلول رو در اختیار افسر پرونده میذاره و ازشون میخواد که با این شماره تماس بگیرید و احضارش کنید اداره آگاهی برای اینکه بازجوییش کنید.
اما افسر پرونده جواب عجیبی بهش میده. ایشون گفت شارژ ندارم. والله قسم گفت شارژ ندارم. گفتم با این شماره تماس بگیر بهلول احضار کن. شارژ ندارم. گفتم اجازه بدید من موبایلمو از پایین بیارم بالا. گفت ممنوعه. رفتم بیرون شارژ خریدم. البته این 2 بار اتفاق افتاد که ایشون چیه تماس بگیره با بهلول. جان تلفن ثابت چرا زنگ از افسر پرونده سوال کنید. خب من خودم کارمند اداره بودم، منم خودم بازنشسته بودم. تا اون لحظه آخر تلفن خودمون یا با صفر آزاد میشه و حتی خط ثابت هم داشتم. بالاخره افسر پرونده با بهلول تماس میگیره و احضارش میکنه به اداره آگاهی برای بازجویی و بعد از یک بازجویی کاملا سطحی بهلول اظهار میکنه که من این دختر رو توی نظام آباد پیاده کردم و هیچ خبری ازش ندارم. در نهایت بعد از یک بازجویی رهاش میکنن. پدر شیما به شدت از این عملکرد پلیس ناراضی و آشفته شده بود. ازشون تقاضا میکرد یا خونش رو بازرسی کنید یا ماشینش رو یا حداقل آدرس خونش رو در اختیارم بذارید. اما افسر پرونده قبول نمیکرد. ایشون کدش یک آدم حسابیه. یعنی 012 143 چون با 1 شروع میشه. گفت کدش یک آدم حسابیه. بهلول چند بار دیگه هم بازجویی میشه توسط پلیس و توی آخرین بازجویی پلیس میاد به پدر شیما میگه خیالت راحت، دختر تهران نیست، رفته مشهد. افسر آگاهی از کجا میدونست شیما رفته مشهد؟ از بهلول پرسید. بهلول از کجا میپرسید؟ از کجا میدونست؟ شیما گفته بود. شیما از کجا میدونست؟ اون فامیل نااهلمون گفته بود. بس اگر شما میدونستید بهلول بهتون گفته بود شیما رفته مشهد، پس بعد متوجه میشدین که بهلول دروغ گفته من شیما رو پیاده کردم. پرونده شیما ارجاع داده شده بود به آگاهی شاپور تهران و پلیس خیلی جدی‌تر به این پرونده داشت رسیدگی میکرد. با وجود اینکه رسانه‌های خارجی داشتن این خبر رو پوشش میدادن، پلیس ناچار بود سریعاً برای اینکه بتونه این پرونده رو به یک نتیجه درست برسونه تلاش کنه. توی این بازجویی هم باز بهلول ادعا کرد که شیما رو توی نظام آباد پیاده کرده، اما پلیس سریعاً موبایل بهلول رو چک میکنه و متوجه میشن داره دروغ میگه، چون ساعت 4:14 شیما رو سوار کرده و بدون توقف کامل ساعت 4:32 شیما رو برده به خونه مجردی خودش توی خیابون نامجو میدان گرگان. پلیس حکم بازرسی خونه بهلول رو میگیره، اما چیز خاصی از شیما توی خونه پیدا نمیکنن، فقط خونه به شدت متعفن و کثیف بوده. همچنین بهلول زیر بازجویی‌های پی در پی ناچار میشه بخشی از واقعیت رو به پلیس بگه. بهشون میگه من 40 تا 50 روز این دختر رو توی خونه خودم نگه میداشتم و بهش امان داده بودم و وقتی از خونه میرفتم بیرون برای اینکه خرید کنم در رو روی شیما قفل میکردم. اما یه شب بیدار شدم و دیدم شیما از خونه من رفته. من بهش امان داده بودم و با هم مواد میزدیم. قرار بود کجا ببریش؟ قرار ببرم رسالت. نشستم، اونم صندلی عقب نشست، کراشم داد، گفتش که ببخشید من ساعت 1:30 نصف شب اینجا نسقم، میشه 2 تا دود بگیرم؟ گفتم که تو با این سن سال نسق در اصطلاح خمار بودن شیشه رو میگن، تریاک و مورفین داره میگن مثلا خمارم. گفت مگه شما هم میکشی از کجا فهمیدی؟ گفتم که منم مصرف کنم دارم، منم زن بچم از روز که جدا شدم افتادم توی این مسئله. گفت پس تو خود اجازه بده 2 تا دود تو ماشینت بگیرم بچه خواب از سرم ببرم. گفتم تو ماشین خودم اصلا نکشیدم. گفت خب زن بچت نیست بریم تو خونه من تو راه رو بشینم. گفتم به خودم مهمون دارم، ولی اولین بارم نیست. من 3 بار صاحب فرار کردم، یه هفته هم تو یه رستوران شب میخوابیدم، اشتباه کردم. نگفته بود چرا فرار میکنه؟ گفت اینا پدر مادر من نیستن، اینا پدر منو خیلی اذیت میکنه، موبایل دستم نمیده، پیش دوستام خورد میشم، هر دفعه موبایلم زنگ میزنه شما کی هستین؟ فلانی. بعد میگه گوشیشی و صحبت کن. 14 ماه بعد طی یک اعتراف عجیب به پلیس میگه من شیما رو به قتل رسوندم. اما چون اظهاراتش تا اینجا همش دروغ بود، پلیس باور نمیکنه چون ادعاهای متفاوت و متناقضی ازش شنیده بود. گفت من شیما رو کشتم بردم در مرز خداآفرین کنار رود ارس دفن کردم. یه اکیپ از کارگاه‌ها بلند شدن به اتفاق بهلول 3-4 روز فکر میکنم 4 روزشو مطمئنم رفتن مرز خداآفرین کنار رود ارس، دادن با
استفاده از ادوات مکانیکی و اینا اون منطقه رو شخم زدن. دروغ بعدی بهلول چی بود؟ که سیل آمده جسد رو آب برده. گفتم بازم دروغ داره میگه. از زمانی که گفت من جسد شیما رو سوار کردم، بعد گفت خواب بودم رفته، بعد از حالا یکی 2 ماه دیگه این دفعه اعتراف دیگه کرد. گفت من شیما رو بردم در 10 کیلومتری جاده چالوس، از کوه پرتش کردم، از کنار جاده پرتش کردم پایین و همون منطقه دفنش کردم. که نصف شب زنگ زدن به من، لباسهای نشسته یا کهنه شیما رو خواستن که از طریق حس بویایی سگ بتونن جسد رو به دست بیارن و این دروغ دیگه بیش نبود. بعد از اینکه پلیس متوجه میشه بهلول همه رو سر کار گذاشته و مدام دروغای جدیدی میبافه و تحویل پلیس میده، کاری میکنن که بهلول به حرف بیاد. اما بهلول این بار به پلیس میگه باید بریم حیاط خونم، شیما رو به قتل رسوندم و اون رو توی حیاط صاحب خونم دفن کردم. بهلول این دفعه گفته بود من شیما رو کشتم. در کجا دفن کردم؟ در منزل دوم صاحب خونم در خیابان گرگان، کوچه نیافر پلاک 16. بدونی که بنده اطلاع داشته باشم، خب بچه‌های اداره آگاهی، دادسرای جنایی و تیم‌های دیگه‌ای آتش‌نشانی ظاهراً 3-4 تا تیم بودن. بهلول میاد محل باغچه حیاط دوم صاحبخونه‌شونو با دست خودش که عکساش هم موجوده حفاری میکنن، میکنن. جسد شیما بعد از 14 ماه پیدا میشه. من 61 سالمه. برای اون ماجرا رو تعریف میکنی که چه اتفاقی افتاد اون روز؟ بله، من چون سکته کرده بودم روزا قادر به رانندگی به اون صورت نبودم، مسلط نبودم. شبای 2 سرویس میرفتم خرجی رو در بیارم. گفت از اینجا تا رسالت چقدر؟ یعنی از بیهقی تا میدان رسالت پایانه برم. گفتم خلوت باشد 10 تومن شده باشه 12 تومن. سوار شد گفت آقا شما به جز سیگار چیز دیگه هم مصرف میکنیم؟ گفتم بله. گفت چی؟ گفتم شیشه. گفت پس هم پیاله ایم. پس شما شیشه مصرف میکنید. چند ساله؟ من از زمانی که جدا شدم. اون روز هم مصرف کرده بودی؟ بله، هر روز باید مصرف میکردم دیگه. هر روز 2 بار، یه بار صبح یه بار بعد از ظهر. من یه برگشتم نگاه کردم، گفتم خیلی سیگار چه میکشی؟ اینم که میکشی. من چی بگم باید؟ گفت تو رو خدا، تو رو جون بچه ها به من امان بده، من بیام شیشم رو بکشم. اگر راضی شدی وامیستم، سکتم کرده بودم، فهمید که من سکتم، کنیزی تو میکنم. گفتم که خیلی ممنون، شما هم دختر دارم. ایشون عنوان میکردن که فرزند شما اعتیاد داشتن به مواد مخدر شیشه تا جایی که حتی با ایشون هم مواد مخدر مصرف کردن. من تکذیب میکنم، چون ایشون میتونسته برای اهدافی و از اون سوء نیتی که داشته مجبور بوده بچه رو معتاد کنه که از منزل نره. من تکذیب میکنم. مستندات اونم موجوده که من بچه‌م سالم بوده، به اداره پزشکانی هم بودیم از حیث مثلا جنسیتی قبل از 26 مرداد. به گفته خودتون 40 روز با این دختر خانم توی این منزل شما بودین و شما هم شیشه مصرف میکردین. این روزهایش گیره میزد میشه که چی مینداختیم ولی که این بالای بولیزش بدنش توی خونه همیشه حجابش رعایت میشه. اصلا شلوار بار توسی رنگ داشت، کتون بود، هیچ موقع از تنش در نمی آورد. بولیزش از به هیچ عنوان جورابش همیشه اونجوری بود. خیلی دختر مؤدب، دختر خانم خوب. گفتم خفه شو، منم قاطی کردم. خفه شو، حرف دهن تو بفهم. روزهایش همینجوری دستم اومد، به خدا کشیدم، 20 ثانیه نشد، قصد کشتن نداشتم، یا اینجوری کرد، ول کردم، دیدم تمام کرده. دودها اینجوری تلمبه زدم روی سینه‌اش، اینجوری کردم، چی میگن، که شاید برگرده نفسش، بر نگشت. دو دستی زدم تو سرم و از کرده خودم پشیمانم که این حرفا رو نباید میزدم. بیلی کلنگ بود، برداشتم کندم. ساعت 2 یک کنم فکر کنم شروع کردم به کندن. ساعت 5 و نیمم تمام شد کارم. 4-5 تا دو شیشه کشیدم و
از خونه زدم بیرون، مستقیم اومدم خونه خودم. از جسد شیما فقط استخونها و اون شال صورتیش و مانتویی که توی اون فیلم تنش بود باقی مونده بود و پدر شیما معتقد بود که بهلول روی این جسد اسید ریخته و امکان نداره توی این فاصله زمانی کم فقط استخونهای یک جسد باقی بمونه، اونم توی یک حیاط. سر شیما شکسته بود، عکسش هم دارم. هیچ چیزی از شیما نبود، یعنی بدنش که در آورد اصلا پاشیده بود، یعنی تبدیل به استخون شد. بعدا در پزشکی قانونی بس سر جدا بغل کردم. جسد شیما برای تشخیص هویت و آزمایش‌های DNA منتقل شد به پزشکی قانونی، اما مشکل اصلی اینجا بود که شهلا و احمد پدر مادر واقعی این دختر نبودن و برای آزمایش DNA باید میرفتن مشهد دنبال پدر و مادر اصلی میگشتن و اونها رو میآوردن تهران تا بتونن آزمایش DNA بدن تا هویت جسد رو تایید کنن. پدر شیما به مشهد میره و به واسطه برادر خودش این خانواده رو پیدا میکنه و باهاشون صحبت میکنه، بهشون اطلاع میده چه اتفاقی برای شیما افتاده و شیما کشته شده. خانواده اصلی شیما تعجب میکنن چون دایی شیما، همون فردی که سالها پیش شیما رو به این خانواده سپرده بود، بهشون گفته بود شیما توی 2 سالگی فوت شده و این خانواده از دخترشون قطع امید کرده بودن. در نهایت احمد موفق میشه راضیشون کنه تا برای آزمایش‌های DNA به تهران بیان و هزینه‌های این خانواده رو تقبل میکنه. از طرفی این خانواده هم بهش قول میدن که به تهران بیان و تقاضای قصاص بکنن و احمد باشون توافق میکنه که در ازای این کاری که دارن انجام میدن مبلغ 300 میلیون بهشون پرداخت کنه. چون در واقع قانون پدر و مادر بیولوژیکی شیما رو به عنوان ولی دم میشناخته، نه احمد و شهلا رو. با ماشین شخصی خودش این خانواده رو از مشهد به تهران میاره، اما توی مسیر پلیس راه شاهرود جلوی ماشین رو میگیره و مادر اصلی شیما رو از ماشین پیاده میکنه. احمد به هیچ عنوان خبر نداشت که این خانواده همشون درگیر مواد مخدرن و مادر اصلی شیما با خودش مواد داشته. فقط مادر شیما رو پیاده کردن. پرسیدم برای چی؟ گفت شما نه این فقط بزن ایشون نگو ایشون مواد هم داشتن. من نمیدونستم اصلا تو این فازا نبودم. رفتم با رئیس همون پاسگاه صحبت کردم، آقا قضیه اینه، والله این کارت شناسایی. خانواده شیما رو میبره به خونه پدری خودش تا جایی رو برای موندن توی تهران داشته باشن. اما ته دلش میترسید که نکنه ورق برگرده و خانواده شیما قصاص رو پس بگیرن و به قاتل دخترش رضایت بدن. حاضر بود 1 میلیارد پول دیه رو به این خانواده پرداخت کنه تا خدایی نکرده وکلای بهلول نیان سمت این خانواده و ازشون رضایت بگیرن. وکلای خودش بهش میگن به هیچ عنوان این کار رو نکن، چون در وهله اول این خانواده اوضاع مالی خوبی ندارن، معتادن و امکان این هست که 1 میلیارد از تو پول بگیرن و بعد توی دقیقه 90 طناب دار رو از گردن بهلول در بیارن و بعد 1 میلیارد هم از اون بگیرن. 8 ماه زمان برد تا این خانواده بتونن کارهای شناسنامه‌شون رو انجام بدن، وکیل بگیرن و آزمایش‌های DNA انجام بشه و جسد هویتش مشخص شه. با وجود اینکه بهلول به این قتل اعتراف کرده بود و جسد توی حیاط خونش پیدا شده بود، یک شانس بزرگ برای وکلای بهلول پیش اومده بود و اون این بود که پدر و مادر اصلی شیما احمد و شهلا نبودن و خیلی راحت میشد ازشون رضایت گرفت. چون همونطور که اشاره کردم ولی دم اصلی شیما پدر و مادر بیولوژیکیش هستن، نه احمد و شهلا. حتی یک بار توی دادگاه احمد رو از دادگاه بدون دلیل بیرون کردن. برای همین وکلای بهلول با خیال راحت آدرس و مشخصات خانواده اصلی شیما رو از توی پرونده در میارن و میرن مشهد تا رضایت بگیرن. وکیل احمد متوجه میشه که وکلای قاتل رفتن مشهد برای گرفتن رضایت، چون پدر اصلی شیما شناسنامه هم نداشته و برای اینکه بخوان رضایت بگیرن باید میرفتن سراغ مادر شیما چون اون شناسنامه داشت و متاسفانه موفق هم میشن. مادر شیما رو با خودشون به تهران میارن، چندین برگر رو جلوش میذارن و انگشت میزن و رضایت رو از مادر شیما میگیرن و همچنین بهشون وعده پرداخت دیه 1 میلیاردی رو میدن. ما هیچ تصمیم نگرفتم، ببخشیم که ما این کار ما اشتباه کردم، به خدا ثبات ندارم.
پسرم گفت به خاطر شناسنامه ما وکیل گرفتم. ما رو باز اینجا دیگه انگشت ما رو زدن، ما که سواد ندارم، هیچیم نفهمیدم، اونا بلوچی حرف نزدن. ما اصلا پشیمانو میکار کردم اینجوری که پسرم گفت. اونجا برای وکیل گرفتم، وکیل کارا رو انجام میده، تو بیا بریم اونجا مثلا وادار کن طرف که شناسنامه بده، شما سرگردان نشی، بری بر اذیت نشی بدی. ما به حساب خود ما اونجا وکالت دادم که کارا شناسنامه رو درست کنه. بعد که آمدم خانه دید پسر بزرگ ما گفت تو چجوری رفتی رضایت دادی؟ گفتم رضایت چی؟ گفت که همین بابای شیما ای همه چند سال دویده دنبال کارایی که تا جنازه رو پیدا کرده، این طفل نادونه که به این اذیتی عذابی تو رو کشته، الان صرف نظر کردی. گفتم مثلا هم چی کار نکردم. گفت چرا رفتی مادر تو برده انگوشت دادی؟ اون موقع فهمیدم که ما انگوشت هایی که زدم برای چه کاری بوده. پسرتون چند سالشه؟ پسرم 16 سالی هست. با شما نیامد محضر؟ چرا او هم آمد خوب، او هم بی سواد است، سواد نداره طفله. محضردار بهتون نگفت چیزی که دارین امضا میکنین بابت چیه؟ اصلا به ما اونجا نگفتن، هیچ اصلا حرف نزده. بعد که از محضر در شده همون وکیل بلول توی دادگاه تهران دیده بودم، شناختم با داداش. اون موقع یکم بو بودم، هیچی بازم با پسرم نگفتم. خانه که آمدم پسر بزرگ ما گفت شما رفتی کار کردی. او گفته 1 میلیارد مده، همون براری و همون وکیلی قرار شده 1 میلیارد بده. گفته حالا که مامان تو شناسنامه داره بیا اول رضایت بده، بعدم بابا تو یک کمی بیشم قرار شده که بده. قاتل پرونده الان از جرم قتل رها شده، اما باید مجازات جنبه عمومی جرمش رو ببینه. احمد ناپدری شیما دست از تلاش نمیکشه و این بار سعی میکنه تجاوز و آدمربایی بهلول رو ثابت کنه تا این مرد زیاد رنگ آزادی رو نبینه و برش گردونه به زندان. بهلول اعتراف کرده بود که بله آقا من با شیما رابطه برقرار کردم. این تو پرونده اومده. این قاتل یعنی بهلول بعد از شیما سال 99 یک دختری رو به اسم سمیرا توی خونش زندانی میکنه و سمیرا از اونجایی که خوششانس بوده میاد پنجره خونه رو میشکنه و سر و صدا میکنه. زمانی که این فرد توی خونه نبوده از مردمی که توی خیابون بودن درخواست کمک میکنه و در نهایت از خونه بیرون میاد. اما چیزی که ناراحت کننده است اینه که سمیرا هیچ وقت از بهلول شکایت نکرد، از ترس آبروش و شایدم از ترس جونش. احمد سمیرا رو پیدا میکنه و از اظهاراتش استفاده میکنه تا بتونه جرم آدمربایی و تجاوز بهلول رو ثابت کنه. حکم بازرسی از منزل دوم بهلول صادر میشه و مدارک جالبی هم کشف میشه. 10 جفت کفش بچگونه صرفا دخترونه و یه مقدار زیورآلات که به افسر پرونده نشون دادم. به عقیده خود من این تعداد پاپوشا متعلق به چه کسانی بوده؟ بهلول تو بازجویی‌ها ازش سوال کرده بودن، گفت من تاناکورا فروشم. از کجا می‌خریدی؟ کجا بساط می‌کردی؟ اونم صرفا دخترانه. جاشو به ما بگو. شما که صبح تا شب تو پایانه بیهقی بودی، بعد گفتی من من نقاش نقشه ساختمانم. با وجود این مدارکی که پلیس پیدا کرده آدمربایی بهلول ثابت میشه و دادگاه بهش 15 سال حبس میده، اما اعتراض میزنه و این 15 سال حبس به 8 سال حبس کاهش پیدا میکنه و بعد دوباره اعتراف میکنه و اون 8 سال حبسش تبدیل به 2 سال حبس میشه و در نهایت توی اردیبهشت ماه آزاد میشه. وقتی برای اولین بار پلیس بهلول رو احضار کرده بود به ایستگاه پلیس، شیما توی خونه بهلول زندانی و زنده بود. وقتی برمیگرده به خونه، شیما رو با شال خودش خفه میکنه و مطمئن میشه که دست و پا زد، چهرش تیره شد و جون داد. خیالش راحت میشه که اگر پلیس وارد این خونه بشه هیچ ردی از شیما نمیتونه پیدا کنه. شخصی به اسم خانم سالیزاده از امریکا با من تماس گرفت. گفت این عکس بهلولی که پخش کردی من الان تو امریکاست، دارم میبینم، من دارم اونجا زندگی میکنم. بهلول چند سال پیش شاگرد مغازه شوهر خواهر ما بود. همان روزها خواهر ما گم شد.
پدرم دق کرد، مادرم هم دق کرد. ما هم دیگه از اون تاریخ به بعد هیچ اطلاعی از خواهرمون نداریم. بهلول یه جای دیگه کار میکرده، به عنوان نماینده فروش اگزوز از یه شرکت اگزوز ماشین در اکباتان تهران تحویل میگرده، توزیع میکرده. یه شخصی به سرکارخانه به اسم مقیمی با بنده تماس گرفت، گفت من مدیر فروش اگزوز هستم در فلان شرکت. بهلول ابوالحسن زاده میاد از مغازه ما اگزوز میخرید در شهر تهران پخش میکرد. یک روز در ساک بهلول من خودم 4 تا اسلحه کلت کمری دیدم. از بهلول پرسیدم این اسلحه تو ساک تو چی کار میکنه؟ گفت از غرب ایران میخرم در تهران به فروش میرسونم. شما بی غیرتی، برو بهلول رو بکش یا آدرس بده ما بکشیم. گفتم من آدم کش نیستم عزیزان، من نمیکشم. بهلول اگه روبروم قرار بگیره یه چاقو هم بهم بدن، من بهلول نمیکشم. بهلول باید زجر بکشه. بهلول باید، من التزام به قانون دارم. بهلول جاش الان تو مردم نیست. بهلول الان باید تو چیز باشه، زندان چه میدونم قزلستان باشه. بهلول الان 65 سالشه. هیچ کس تو این سن شروع خلافش نیست به خدا. اون زمان بهلول 61 سالش بود. هیچ شخصی تو سن 61 سالگی شروع خلافش نیست. بهلول تو این سن به دام افتاد. مگه تعدد ارتکابات جرم آدمروی سقف داره؟ یعنی به سقف 10 نفر برسه، اثبات بشه، بعد مانند خفاش شب اعدامش کنیم. همچنین پدر شیما در تلاشه که دوباره بهلول رو به زندان برگردونه و ادعا میکنه که لحظه به لحظه از اینکه بهلول کجاست اطلاع کامل داره تا اگر دوباره خواست مرتکب جرم جدیدی بشه به پلیس اطلاع بده تا سریعتر دستگیرش کنن. با خدای خودم عهد کردم، الان نماز میخونم میگم خدایا شکرت این شهامت رو من دادی، ازت ممنونم، راضیم از خدای خودم. مادرش خیلی خیلی خانومه، من از پدرش معذرت خواهی نمی کنم ولی از مادرش شب پاشم میبوسم معذرت خواهی میکنم. متاسفانه خیلی ترسناکه که یک قاتل، خلافکار و توزیع کننده مواد داره آزادانه توی ایران واسه خودش میچرخه و هیچکس نمیدونه این الان کجاست. با وجود اینکه سابقه تجاوز و آدمربایی داشته، قطعا قربانی های بیشتری داشته که هیچکس ازشون باخبر نیست و خودش هم هیچ وقت در موردشون صحبت نمیکنه. این پرونده به شدت ناراحت کننده بود برای خود من، مخصوصا اونجایی که احمد به عنوان کسی که مسئولیت یک بچه رو پذیرفته و براش تلاش کرده، سالها بزرگش کرده، زمانی که یک اتفاق این چنینی برای این بچه میفته، دادگاه، قانون هیچ اجازه و هیچ حقی به این پدر نمیدن که بخواد تقاضای حکم قصاص برای قاتل دخترش بکنه و اصلا اون لحظه اون رو پدر اصلی و واقعی این بچه نمیدونن. خیلی راحت از دادگاه بیرونش میکنن. این برای من خیلی دردناک بود. نمیدونم کجای این پرونده برای شما دردناک بود، ولی به هم بگید. و ممنونم که تا اینجای ویدیو کنارم بودید. اگر تا الان ویدیو رو لایک نکردید، از همین پایین ممنون میشم که لایک کنید، سابسکرایب کنید و اون زنگوله رو بزنید تا سری بعد دوباره ببینمتون. و مرسی.